برعکس یوتیوب چنل پوریا سالقی خوش اومدین. آقا الان با لنا پادکست دارم. خیلی دیر کردم تو خیابون، کلی ترافیک بود، کلمو میکنه. ولی خواستم قبلش بیام به شما بگم که پادکست چیه، با ما باشین، بریم که داشته باشین پادکست خفنو. برو بریم. چطوری لنا؟ مرسی که دعوتمو پذیرفتی و اومدی روی این پادکست با من. خیلی دوست داشتم باهات کار بکنم. خیلی خوشحالم. من فکر کنم تو رو از زمانی که اینستاگرام 40,000 نفر داشت فکر کنم. آره قبل از این رد واین و اینا بود فکر میکنم. دقیقاً آره یادمه دقیقاً. من دقیقاً تازه اومده بودم کانادا. بعد پیج شما رو پیدا کرده بودم، بعد دیگه آشنا شدیم دیگه. و بچه همینطور که میدونین لنا یه آهنگی که الان خیلی دیگه فکر کنم همه ریلای اینستاگرام با این آهنگه. یا من خیلی گوش کردم اینطوریه، یا اینکه هرچی من سوایپ میکنم هرچی آهنگ مثلا ریل جدید میادش با این آهنگ داره خیلی وایرال شد. آره ردوان خیلی وایرال شد. بوک بشه فرسکس ایرلاین دو تایمه وقت تهران میبرم جا نشه هیچ وقت پیدا. سوال تمام خواستم یه سوالی که ازت بپرسم اینه که حست چی بود وقتی که دیدی این آهنگی که روش کار کردی؟ اولا که چقدر روی این آهنگ کار کردی؟ چقدر طول کشید که این آهنگو بخوای بسازی؟ شاید باورتون نشه ولی 1 ساعت. 1 ساعت؟ آره 1 ساعت. من آخه خیلی سریع می نویسم، بعد بستگی داره. یه وقتایی ذهنم مثلا ماشین تایپ شروع میکنه پروسس کردن و نوشتن و اینا. یه وقتایی هست که لاک میشه. خب به هر حال آرتیستا اکثرا اینطوری هن. چون کار هنری و اینا خب خیلی یه وقتایی لاک میشه، ذهنت قفل میشه. ولی خب سر اون من تولد یکی از دوستان بود که خب خیلی برام عزیزه. بعد یه سری چیزا تو ذهنم بود و اینا. بعد از اینا بود که خیلی همه چی خوشحالش نمیکنه و دوست داشتم یه کار اسپشیال بکنم واقعا. و اون تو ذهنم بود، هی موضوعا میگذشت و اینا دیگه. خیلی جالب اینا همه رو گذاشتم کنار هم و 1 ساعته من نوشتمش. و تازه آمده بودم کانادا فکر میکنم. خیلی تو محدودیت بودم اون موقع. من فکر می‌کردم اینو مثلا قبلا نوشتی ولی به خاطر که تو ایران مثلا نمیتونستی کار بکنی، بعد که اومدی کانادا مثلا اومدی روش کار کردی. نه بعد خیلی خیلی دلی گذاشتم و ترکید واقعا. فکر نمی‌کردم واقعا. اوکی بعد پس تو اول اون تیکه چیزش رو نوشتی، تو اون تیکه‌ای که خودت خوندی رو نوشتی، بعد از اینکه اون رو نوشتی بعدش همکاری شکل گرفت که رفتی. آره دقیقاً. من اونو گذاشتم و حالا خودم رفتم با بچه‌ها صحبت کردم، گفتم که اسکم مثلا رو ترک خیلی باحال میشه همکاریمون. آره اینطوری انجام شد. اوکی خیلی باحاله. حالا اون حست چی بود وقتی یه آهنگ ترکید؟ حسم خب فکر نمی‌کردم واقعا اینقدر وایرال بشه. من مثلا 1-2 تا از موزیکای قبلیم هم اینطوری شده بود، ولی خب رد وان یه فاز تابستونی خیلی هایپ داشت واسه همین خیلی بیشتر ترکید. و من فکر چون اون موزیک خیلی احساسی بود، اصلا ورسی که خودم روش نوشته بودم خیلی احساسی بود. ولی اون ورسی که پخش شد ازش یه جوری شد که اصلا چجوری بگم، یعنی مبنای موزیک تغییر کرد. یعنی همه گذاشتن تو پارتیا و همون 30 ثانیه رو گذاشتن تو پارتیا و نمیدونم روی فیلمای تولد و اینا. آره بعد دیگه من دیدم که اصلا مثل اینکه مردم عوضش کردن، خودشون به تیست خودشون رفتن جلو. و خب فکر نمی‌کردم واقعا انقدر بخواد بهتره، ولی سورپرایز شدم. خوشحال بودی. اصلا بیست بگم توی حالا بیزنس هم همینطوریه. یه پروداکتی رو میگن قبل از اینکه بخوای یعنی بعضی موقع یه پروداکت رو میسازی، بعد اون پروداکت رو میده مارکت خودش میاد عوضش میکنه به اون شکلی که نیازش داره. بعدش تو خیلی راحت میتونی خب حالا بفهمی مارکت چی نیاز داره و بعدش همون کار ادامه بدی. اگه میخوای که الان تو فکر میکنی خودت هم مثلا سبک موزیک تأثیر گرفت با این آهنگ، مثلا یه جورایی فهمیدی گفتی مثلا این مدل الان خیلی بیشتر جواب میده واسه من که ادامه بدم؟ خب نه، من یه جورایی میشه گفت موزیکایی که خب ازم حالا ریلیز کردم و اینا خیلی با من الان متفاوته. یعنی اون چیزی که الان هستم، یعنی خب خیلی موزیک دارم، مثلا 20 تا پروژه از پیارسال مونده که میتونم بهتون بگم الان تازه دارم مثلا میشنومشون تو مارکت و اینا. اون موقع واسه خودم خیلی جدید بود، ولی الان دارم میگم دمم گرم. مثلا اون موقع من
یه همچین چیزی زدم که الان تازه مثلا تاریخش رسیده و اینا و خیلی شبیه من نبودن اون چیزایی که ریلیز شده بودن. ازم میتونم بگم مثلا از من قدیمی تر بودن از من الان. ولی خب میشه گفت خیلی اینسپایر نگرفت. من همین شکلی بودم ولی خب توی فاز دیپ هاوس و اینا خیلی کار نمی‌کردم. بیشتر علاقه من شدم به دیپ هاوس چون حس کردم مردم بیشتر دوست دارن واقعا دیپ هاوسو. آره. اوکی. خب الان که اومدی الان تورنتوی درسته؟ الان تورنتو هم. اوکی، بعد اومدی بمونی دیگه. آره دیگه. دیگه برنمی‌گردی. فقط تهران نه رفتین؟ تهران زندگی می‌کردین؟ نه ما کرج بودیم. کرج زندگی می‌کردین. آره ما کرج بودیم. کرج هم دیگه الان فقط تهران بزرگ شده چسبیده به تهران دیگه. آره دیگه تهران دیگه هستم فقط با هوای تمیزتر. آره. آره کرجی‌ها غیرتی بودن. کرج بودن هوای کرج خیلی بهتر سرن. آره واقعا. اوکی خیلی عالی. خب برنامه چیه الان که اومدی توی تورنتو؟ فکر می‌کنی مثلا بخوای واسه کارهای بزرگتری انجام بدی، کنسرت بذاری؟ دوست داشتم اینا رو بدونم ازت. 100%. خب من از بچگی موسیقی کار میکردم اصلا اینو می‌خواستم بپرسم، مثلا از کی شروع کردی موسیقی رو؟ من 4 سالگی. خیلی کوچولو بودم ولی خب اینکه وارد مارکت شدم و موسیقی مثلا خوندن و اینا تقریبا 14-15 سالم بود شروع کردم خوندن. الان ولی چند خب سالته؟ الان 20. 20 سالته. آره. خیلی کمتر بهم میخوره یا بیشتر بهم میخوره؟ نه همین دور و بر بهت میخورد. آره چون یه سری فکر میکردن مثلا من خیلی کمتر باشم نمیدونم چرا. نه من اتفاقا فکر میکردم همین 20 21 آره 19 دور و بر این چیزایی. متوجه چه ماهی هستی؟ من دیما. اوکی. میشه خارجی چی میشه؟ دیسمبر 27 دیسمبر. اوه تولد همین چند روز دیگه آره است. تقریبا یک هفته دیگه فکر می‌کنم. بچه اگه تولد لنا رو همین الان برین رو پیجش بهش تبریک بگین و پایین این ویدیو هم بهش تبریک بگین. مرسی. پس اگه اینطوری شدش 27 دسامبر میشه چه روزی؟ واسه ببینم این ویدیو رو روز تولد اصلا بذاریمش. فکر میکنم یک هفته دیگه میشه دقیقاً. میشه چهارشنبه. من چهارشنبه ویدیو نمیذارم ولی به خاطر تو اینو میذارم چهارشنبه. مرسی. متشکرم مرسی. خب داشتی میگفتی از 4 سالگی رفتی توی موزیک؟ آره از 4 سالگی من پیانو شروع کردم و ادامه پیدا کرد تا ساز دومم خواستم انتخاب کنم. خواستم برم چلو ویولنسل بزنم ولی نشد به خاطر یه سری دلایل و بعدش رفتم سمت گیتار الکتریک. اینجا هم هست گیتارم. خیلی دوست دارم من. آره رفتم سمت اون و اصلا دنیای من عوض شد. خب من موسیقی کلاسیک کار میکردم و خب خیلی یه دنیای کاملا کلاسیک داشتم و بتهوون موزارت مثلا فلان اینا و دیگه رفتم سمت موسیقی الکترونیک. دیگه اون موقع پام باز شد به آهنگسازی و خوندن و اینا. دیگه ادامه پیدا کرد تا اینکه بعدش رفتم کلاس و شعر نوشتم و یعنی اول شعر نوشتم بعدش رفتم کلاس. واسه شعر نوشتن هم کلاس هستش؟ نه اون هست ولی من نرفتم. همه شعرات خود می‌نویسی؟ همشونو بله. یه وقتایی خب به یه نتیجه میرسیم یه وقتی بچه‌ها مثلا توافق میکنیم یکی یه شعر بهتری مینویسه خب اون موقع فرق میکنه ولی اصولا همه شعرامو خودم مینویسم. بله. اوکی. تو یه ساعت هم آهنگ وایرال میدی. و الان با چه خواننده‌ای داری سعی میکنی کار بکنی یا برنامه کاری چیه؟ الان خیلی همکاریام زیادن یه سریشو نمیتونم بگم ولی در آینده که خب خود پوریا گفته با پوریا پوتک همکاری داریم. خودم یه ایپی با یکی از بچه‌ها داریم با مهیاد و اون خب ترکامون خیلی ترکای کچی بوده تا الان خیلی دوست داشتن خیلی استقبال خوبی شده بود ازش. واسه همین ما تصمیم گرفتیم که اینا رو جمع آوری کنیم داخل یه مجموعه یه ایپی کوچیکی بدیم و برسونیم به گوش طرفدارا. و میگم بچه‌های دیگه هم هستن که حالا نمیتونم اسمشون رو بیارم. حالا یه نفری که بخوای سورپرایز کنی به خاطر برنامه ما کیه؟ یه نفر رو اکسپوز کن. وای میکشنم آخه. کلمه حرف اول اسمشو اکسپوز کن بعد بچه‌ها حدس بزنن تو کامنت. حرف اول اسمشو سین. آره سین. آره. بچه‌ها حدس بزنین این سین رو ببینید. حدس بزنین حدس بزنین کیه.
من قبل از اینکه بخوایم ویدیو بگیرم یه دونه کوئسشنر گذاشتم روی اکانت هم یاد باشه. اون موقع پرتغال بودم، وسط پرتغال من آره ویدیو نشد رو- اصلا ویدیو بگیریم بعدش. آره دقیقاً. بعدش یه ذره اصلا من خودم کمتر کار کردم، تو هم خیلی شلوغ‌تر بودی. میدونم اولش که میای کانادا کلی چیزا رو باید انجام بدی تا اینکه خیلی اصلا جا سخته. بیفتی و من می‌خواستم آره. اذیتت کنم. ولی خب اون سوالا رو همه رو نگه داشتم. امروز رفتم توی آرشیوم و همه رو درآوردم ببینم که اون سوالا چی بود. خب بعدش بله خواستم چند تا از این سوالا رو ازت بپرسم. حتما. با دختر توی رپ فارس اگه بخوای با کی فیت میدی؟ با دختر توی رپ فارس، این سوال خیلی خطرناکه. خیلی نمیشه رد کنم. برنامه خطرناکیه. خیلی خطرناکه. با دختر اگه بخوام فیت بدم، دخترها با هم خوبن توی چیز موزیک، دخترها هم آره من خوبن. اصلا با هیچ کس مشکل ندارم، با همه اوکی آخه با هم. هر کی صحبت میکنیم میگه من با هیچ کس هیچ مشکل ندارم، بعد همه با هم دیگه مشکل دارن. همه با هم بیف دارم. نه ولی واقعا من برای همه ریسپکت قائلم. آره با دختر نمیدونم الان واقعا نمیتونم بگم. اوکی این آره سوالو اینو نگم. پس رد کنیم. آره این سوال رد کنیم. حست از مهاجرت به کانادا چیه؟ حس خوبی دارم ولی به شدت سخته. به شدت سخته چون من ایران خب زندگیم اوکی بود، یعنی اینطوری بودم که همه چی اوکی بود تقریبا واسم بجز از لحاظ کاری که خب خیلی اذیت شدم، خیلی اذیتم کردن. به عنوان یه دختری که داره میخونه تو فضای مجازی فعالیت میکنه، ایران واقعا کشور همراهی نیست اصلا. واسه و خب پسراش هم سخته، چه برسه به دختر. باز میشه گفت برای مردها آسون‌تر، برای آقایون خیلی دقیقا. آسون‌تره. ولی خب برای دخترها اصلا من خیلی اذیت شدم، مخصوصا ماهای آخری که داشتم مهاجرت میکردم. یه جورایی اصلا فقط دلم میخواست بزنم بیرون، با اینکه الان خیلی دلم میخواد اونجا باشم. ولی خب مهاجرت به شدت برای من یه شوک بزرگی بود تو زندگیم، چون من خب تک فرزندم هستم و اوه. تنها. آره بعد یه جورایی من خب توی خانواده تنها کسی هم که انگلیسیش خیلی خوبه و تمام کارهای چطوری؟ چی؟ چطوری انگلیسیت خوبه؟ انگلیسی خب از بچگی فیلم و آهنگ و اینا خیلی گوش میدادم. آره مثلا فیلم زیاد میدیدم و اینا، خیلی خودمو بچهای ایران که میگین انگلیسی خوب نمیشه، ببینید لینا الان یه آره من فقط نمونه هرچی کلاس بارز. رفتم بی خودی بود، اصلا نرید کلاس، اصلا نرید کلاس. و الان معلم زبانم میریزن سر. خب الان کلاس نرن از کجا یاد بگیرن زبانو؟ فقط فیلم ببینن آهنگ گوش فیلم کنن؟ ببینید، آهنگ، اینترویو و برید اینا رو کلمات رو در بیارید، دقت کن. و دوست خارجی، من دوست خارجی خیلی داشتم. تو ایران؟ آره ایران که بودم از طریق توییتر، اون موقع بچه بودم، فکر کنم 13-14 ساله بودم. آره دوست خارجی پیدا کرده بودم، بعد باهاشون حرف میزدم، چت میکردم. دو سه تا دختر بودن اون موقع، خیلی به من یاد دادن. یعنی من یادم دست با شکسته با این حرف میزدم، مثلا بلد نبودم چجوری چه بگم، مثلا باحال. یک جمله رو میرفتم سرچ میکردم بعد با اینا حرف میزدم. و خب خیلی باعث شد که یه سری کلمات محاوره‌ای و هی این تکرار بشه و خب خیلی یاد گرفتم. دیگه اینطوری بود پرس زبانم. زبان نیتیو هم یاد گرفتی دیگه واسه من همین؟ تقریبا آره. ولی میگم مهاجرت واسه من یه شوک زیاد از حدیه، خیلی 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 واسم سخته. و به خاطر اینکه میگم من تنها کسی هم که تو خانواده انگلیسیش خیلی بهتر از همه است و کارهای اداری بانکی مثلا اینطوری بودم که تو ایران اصلا این کارا رو نمی‌کردم، ولی اینجا باید برم این کارا رو انجام بدم. یه سری چیزایی که اصلا مال شاید سن من نباشه توی ایران. آره تو همه ایران همینطوره. آره، ولی خب مهاجرت میشه گفت تو این 8 ماه 9 ماه خیلی منو بزرگ من کرد. خودم ICBC مثلا رفته بودم گواهینامه‌مو رینیو کنم و یه بچه آره کوچولو اومده بود، باباش آخه پشتش قایم شده بودن، بعد اون داشت به اینا میگفت مثلا اینا میخوان آدرسشون رو بذارن اینجا یا مثلا این کارو بکنن. خیلی باحال. عوض میشه وقتی اول مهاجرت جای پدر جاشون مادرها عوض. بچه‌ها عوض میشه تا اینکه دقیقاً جا بیفتن. آره پس دقیقاً همین. همینطور. پس تو اومدی اینجا تقریبا 19 سالت بود. 19 سالم آره دیگه. اوکی. من فروردین ماه اومدم دقیقاً. بعدش یکی نوشته ریلیشنشیپ لانگ دیستنس داری پس تا الان؟ نه. نه اوکی، پرسیده بود خواستم ازت بپرسم. بعدش یکی نوشته که اسمت الناه. خیر. اسمت چیه؟
لنا. اسم لنا کلا؟ نه اوکی. لنا نیست، ولی خب اسمم قرار بود لنا باشه، نذاش اوکی. ثبت احوال نذاش دیگه آره. ولی خب توش لنا داره. نمیگم. ولی النا نیست. دوست ندارم آخه غیر از خانوادم کسی اسممو صدا کنه. مهم. آره. بعد اوکی. لنا رو خب مثلا خانوادم هم صدا میکنن دیگه، یه میکسچری از همون لناست. بعدش نوشته با The Don't Fit میدی؟ The Don't خیلی فکر کنم کارش با تو جواب بده. ببین اون خیلی صدای دوستشون دارم، بچه ها خیلی صدای قشنگی دارن و قلمشون خیلی قشنگه. آره. ولی صحبت نکردیم تا الان با راجبش این در موردش. نوشته بچهای تاکتام با کدومشون کار کردم واسه راحت تر بوده؟ با فرزاد. آره با فرزاد راحت تره. بعدش یه سوال دیگه، تا الان درس هم میخونی در کنار موسیقی که کار میکنی؟ هنوز نه به خاطر اینکه منتظرم که کامل شرط اقامتم و اینا اوکی بشه که بعد برم دانشگاه. یه ذره امسالو گفتم یه پل بزنم به خاطر اینکه بیشتر به کار موسیقیم برسم، چون من رشتم خب هنر نبود و خب توی ایران خیلی اذیت میشدم اصلا اینکه فرصت نمیشد من اینو دیولپ بدم. واسه همین مجبور بودم که اون درسارم کنارش داشته باشم. ولی امسال هم به خاطر شرایط مهاجرتم 100% خب 1 سال تقریبا 2 سال عقب افتادم از درس، ولی گفتم روی موزیک بیشتر فوکس کنم. حالا این که تموم بشه این پروسش و اینا، بعدش حتما میخوام برم دانشگاه. تو زندگی چه چیز اتفاقی بوده که تجربه کردی که بعدش از اون اتفاق خیلی قوی تر شدی؟ یه اتفاقی که تجربه کردم و بعدش قوی تر شدم. من بگم، من فکر کنم یه چیزی از صحبتات فهمیدم. من فکر کنم این قضیه‌ای که توی ایران خیلی سخت بوده واسه دخترها یا خانوما بتونن موزیک بخونن، یه اتفاق خیلی سختی بوده که فکر کنم اون بهت خیلی کمک کرده که الان بتونی با احساساتی که جمع کردی از اون حسی که اینجوری در پوش واقعا گذاشته بودن رود، بتونی آره. هنری تر کار بکنی. آره واقعا من توی محیطی بودم که خب همه ازم بزرگتر بودن این اواخر که داشتم می اومدم و خب من اونجا تدریس می کردم یه جورایی و خیلی اجحاف می شد در حقم. یک به عنوان به خاطر سنم که فکر می کردم مثلا من بچم و فلان و اینا. 2 به خاطر اینکه دختر بودم خیلی اذیتم می کردن. یعنی مثلا بعد منم تو کتم نمی رفت اصلا، اینجوری بودم که من خیلی روحیه جنگجویی دارم کلا، اینطوری هم که نه من باید حقمو بگیرم. این ماجرا تو ایران منو خیلی اذیت کرد، در کنار اینکه اصلا نمیذاشتن مثلا مثل خود دولت و اینا اذیت کنه بچه‌ها رو، تهدید بشم و اینا. در کنارش محیط کارم خیلی تاثیر میذاشت رو ذهن و احساسات من و اون اواخر من خیلی آسیب دیدم، یعنی با اون آسیب کنده شدم از ایران. ولی خب اون خیلی تاثیر داشت احساس میکنم توی قوی تر شدن من. بعدش کجا به دنیا اومدی؟ من کرج. کرج اومدی. فیت با پوتی کی میاد؟ فیت با پوریا پوتی نوشته، ننوشته پوریا. پوتی. ما میگیم پوریا. با پوریا راستش رو بخواید فکر میکنم توی دیگه دیماه واقعا بیاد. بچه فیتمون با هم میاد بیرون یا آهنگ داریم با اون آها پوریا. اون نه همون پوریا نوشته نه پوتی. حواسم نبود. شوخی کردم. خیلی آره باحاله. حتما همین الان با هم دیگه می‌نویسیم. ما 1 ساعت میدیم اونو. نیم ساعته یه دونه بنویس با هم دیگه، یه دونه آهنگ حتما جمع همین کن. الان می‌نویسم. اگه میخوای، اگه ببین خیلی ها خب الان توی وضعیت قبلی تو هستن که سختی هایی که الان اون موقع تو میکشیدی و الان دارن میکشن، خیلی دوست دارن موزیک کار کنن، خیلی دوست دارن بتونن وایرال بشن، خیلی دوست دارن بتونن به حقشون، به جایی که واقعا لیاقتشو دارن توی موزیک برسن، ولی خب متاسفانه خیلی ها نمیدونن چی کار کنن. میدونی مثلا من خیلی ها رو میبینم حالا توی همین سوشال میدیا تالنتدن، صدای خوبی دارن ولی وایرال نمیشن به خاطر اینکه بله. حالا نمیدونن چجوری اینو انجام بدن. اگه میخوای یه ادوایس خوب بدی به کسی که حالا توی جای قبلی توه و میخواد موفق بشه مثل تو، چیه؟ چجوری کار انجام بده که بتونه وایرال بشه؟ ببین وایرال شدن خیلی مسئله ساده‌ایه. یعنی فقط باید بدونی که مخاطب دنبال چه چیزیه. مثلا تو توی بعد دقت کن ببین اصلا داخل چه فصلی هستیم. مثلا یه چیزای
محیطی اینطوری مردم الان به چه چیزی نیاز دارن، حال مردم الان چجوریه. با اینکه رد واین یه طوری بود که اصلا خیلی میشه گفت نمیشه گفت شانس، ولی خب در کل یه چیزی مثلا اینطوری بود که دست به دست هم داد همه چی و این وایرال شد و خیلی همون درست نیست بگم ولی خب به نظرم شانسی هم میشه گفت بود، به خاطر اینکه من اصلا توجه نکردم به اینکه الان مثلا مارکت ما چی میخواد یا مثلا الان چه فصلیه فلان. من فقط اینو خیلی دلی گذاشتم و خب خیلی دوست داشتن همه، ولی در کنارش خیلی درسا گرفتم اینکه واقعا باید بلد باشی که مخاطب چی میخواد و دوم توی کار ما از همه مهمتر استمرار و تلاشه. یعنی بارها توی من هر کاری فکر کنم واقعا و اصلا نباید بگی که وای الان این همه موزیک من دارم نترکیده نمیدونم این همه پروژه چرا مردم دوست ندارن، یا بخوای التماس مخاطب بکن، چون اینو خیلی دیدم توی بچه‌ها دیگه من موزیک نمیسازم نمیدونم فلان دوست ندارید. خب این درست نیست. شما باید یه کاری بکنید مخاطب خودش بیاد به شما بگه چرا موزیک نمیدی. انقدری که شما باید استمراره رو بیشتر بکنی و فقط نگاه کنی ببینی الان دقیقاً مارکت چی میخواد، مردم حالشون چجوریه. چون تو وقتی حالت بده میری یه موزیک بد گوش میدی، وقتی مردم توی یه فاز غمگینیان نمیان برن مثلا ساسی گوش بدن، 100% میرن یه موزیک غمگین گوش میدن. پس باید بلد باشی که الان دقیقاً مخاطب چی میخواد. و در کنارش واقعا اینطوری نیست که بگیم رمز خاصی بزنی که این اتفاق بیفته، فقط باید اون استمراره رو به کار بگیری و هیچ وقت نباید بگی احساس کنی که به تهش رسیدی، چون هنر هیچ وقت ته نداره. یعنی به نظر من هیچ کسی، یعنی بزرگترین استادایی که من داشتم اینطوری بودن که ما هیچ وقت صلاحیت کلمه استاد رو نداریم، به خاطر اینکه هیچ وقت توی هنر هیچ کس استاد نیست و همه ما قراره همیشه هنرجو بمونیم. پس هیچ وقت نباید به این مغرور بشیم یا فقط اینطوری باشیم که بگیم که اوکی الان یه چیزی بلدم و صدام خوبه، قلمم خوبه و به همین بگیم اوکی کفایت میکنه بسه، پس من باید بترکم چرا فلانی ترکید من از اون بهترم. واقعا اینطوری نیست. فقط باید اینو هی ادامه بدیم و فقط استاپش نکنیم. یعنی تنها چیزی به نظر من رمزش اینه که وای نستیم. توی هر بیزنسی همینطوریه، یعنی هر رشته، هر حرفه‌ای، هر علاقه‌ای، هر چیزی که میخوای ادامه بدی، من همیشه میگم کانسیستنسی یا همین استمرار مهمترین چیزیه که باید انجام بدی. الان حتی مثالی که من میزنم واقعا بین کریستیانو رونالدو و لیونل مسی، این دوتا یکیشون، من خودم اینطوری به این قضیه نگاه میکنم، یکیشون به نظر من خیلی تالنتده، خیلی بازی خوبی داره، میدونی، خیلی اگر انقدرم تمرین نکنه، فکر کنم مسی همونقدر خوبه که رونالدو روزی 10 ساعت تمرین میکنه تا به اون برسه فکر کنم، میدونی. ولی رونالدو انقدر تمرین کرده که باز برای مردم سواله که اون بهتره، رونالدو بهتره یا مسی بهتره، به خاطر این بیشتر به خاطر تمرینشه دیگه، میدونی. بله دقیقاً. حالا انگلیسیش میشه consistency beats talent، که کانسیستنسی یعنی استمرار، تالنت رو میزه. تالنت فارسی چی میشه اون استعداد دیگه. استعداد. آره میگن که استمرار استعداد رو میزنه. دقیقاً. واقعا به نظر من استعداد اصلا معنی نداره. وقتی که شما یه علاقه پیگیری شده داشته باشید، وقتی که همون علاقه رو هی گسترشش بدین، این باعث میشه که شما هر روز یه حرفی برای گفتن بیشتر داشته باشید نسبت به دیروز. پس این باعث میشه که اون علاقه تبدیل به یه استعدادی بشه که شکوفا میشه و اصلا به نظر من استعداد بی‌معنیه در کل. درسته. یه سوال ازت داشتم، این اولین پادکسته که اصلا روی چنلی داری میگیری یا نه؟ آره. آقا این اولین پادکست نه اصلا یه ذره هنوز قهرم با دوربین و اینا. آره. من فکر کنم بچه‌ها خیلی بیشتر دوستان ازت کار ببینن. میذارم حتما. میذاری؟ حتما. بچه‌ها باید بیاین زیر این ویدیو کلی کامنت بذارین تا اینکه لنا بیاد و بیفته روی قضیه ساختن ویدیو. آره واقعا من خیلی سختمه جلو دوربین بیام.
ببین ولی وقتی کامیونیتی یوتیوب تو یا ویدیو تو میسازی، انقدر کامیونیتی باحالیه، خیلی خوبن، انقدر خیلی مثبتن. انقدر مثبتن، مهربان. مثلا تو توی اینستاگرام یه پست میذاری، مثلا خودم میگم خب، مثلا یه سریا میان رندوملی، چون مثلا در حد 30 ثانیه میبیننت، 15 ثانیه میبینن، یه دقیقه میبیننت، دست خودشون هم نیست دیگه، یا خوششون میاد خوششون نمیاد دیگه، میدونی. ولی وقتی که مثلا طرف بیاد یه رو 20 دقیقه، الان مثلا چند دقیقه، الان 28 دقیقه است با هم دیگه رکورد کردیم، تو این 28 دقیقه خب یه خیلی چیزا در ارتباط تو فهمیدن، آره. خیلی چیزا در ارتباط من اینستاگرام فهمیدن. دقیقا، اینستاگرام کلا خیلی جاجمنتال عمل میکنن همه، دقیقاً. متاسفانه نمیدونم چرا. ولی در کل اینستاگرام کلا خیلی فضای مناسب و میشه گفت سالمی نیست واقعا برای واقعا نشون دادن اون تالنته، نشون دادن اون فعالیتی که داری میکنی. به نظرم یوتیوب خیلی پلتفرم بهتریه کلا. آره من اصلا خودم اینستاگرام رو واقعا انقدر دوستش ندارم. مثلا طرف دوستم اومده بهم میگه مثلا اینقدر الان فالوورا رفت بالاتر، میگم واقعا اینستاگرام واسه من مهم نیستش، مهم نیست. اصلا واسه من مهم نیستش. من واقعا یوتیوب رو دوست دارم به خاطر اینکه یه چیز باحالی که هستش اینه که من هر وقت که میام روی اینستاگرام مثلا یه چیزی رو میخورم ناراحت میشم، بعد میرم روی یوتیوب هم یه سری کامنت ها رو میخورم خوشحال میشم. چون مثلا آره یه کامنت منفی نمیگیری روی ویدیوت، دقیقاً. چون کسی که اومده نیم ساعت زمان گذاشته، یک ساعت زمان گذاشته، تو رو دیده، 100% عشق داره. دقیقاً. من واسه زمان خودش هم ارزش قائله، میدونی. اینطوری واقعا نیستش که مثلا کل ویدیو یوتیوب که نمیتونی سوایپ کنی بری ویدیو بعدی، دقیقاً میری همینطوره. سرچ میکنی، مثلا کسی هستش که دوست داری ببینی یا یه تاپیکی که دوست داری بشنوی، میدونی. بله. واسه همینه. آره. چون اینستاگرام یه جورایی انتخاب نمی‌کنی که داری چی می‌بینی، ولی خب یوتیوب سرچ می‌کنی بسته به اون چیزی که دوست داری. آره دیگه، دقیقاً. پس مثلا خیلی اینستاگرام یه چیزی رو متفاوته. میندازه جلوت، میگه اینو ببین، اینو ببین، اینو ببین، اینو ببین. دقیقاً همینطوره میگم واقعا. دست خودش هم نیست، مثلا واقعا هر کسی خب هر تاپیکی رو دوست نداره، میدونی. و خب آره دیگه ازش رد میشه، ولی بعضیا خب روش گیر میکنن و کامنت منفی میزنن. یه چیزی واقعا. که پرسیده بودن این بودش که از توی ایران اگه بخوای کسایی معرفی کنی که یه سری تو ایران دوست دارن مثلا یاد بگیرن موسیقی رو، مربیایی داشتی که بتونی مثلا اسمشون رو بگی؟ من بیشتر از همه آقای شروین رادفر رو پیشنهاد میدم. عمو شروین به شدت استاد خوبی هن، به شدت انسان درستی هن. استاد چی هن؟ آهنگسازی. آهنگسازی، اوکی. بله، میتونم بگم یک انسان به تمام معنانیشون و من خیلی ازشون همیشه مشورت میگیرم و خیلی اصلا ادوایسایی که از ایشون گرفتم واقعا همیشه سرلوحه بوده واقعا. ایشونو میتونم معرفی کنم به عنوان یه استاد واقعا راهنما در کنار یه کسی که دوست داره خودش رو پرورش بده، ذهنش رو حالا اسکیلاش رو بیشتر بکنه داخل موسیقی و آهنگسازی. به این صورت هستش ایشونو پیشنهاد میدم. ولی سوالشون تو الان میتونی برگردی ایران یا نمیتونی دیگه برگردی ایران؟ نه دیگه دیگه نمیشه. خیلی عالیه. از جاهایی که حالا سفر کردی کجا رو بیشتر از همه دوست داری غیر از کانادا؟ اوکراینو خیلی اوکراین. اوکراینو دوست دارم. چیش دوست داشتی؟ همه چیش، آدما، اصلا اینوایرمنتش خیلی مثبت بود. کانادا یه ذره همه سردن خیلی کلن، واقعا خیلی از لحاظ تورنتو اونطوریه. آره تورنتو من نرفتم، فقط کلگری و تورنتو رفتم، ولی در کل تورنتو خیلی سردن همه کلا از لحاظ رفتاری. ولی اوکراین همشون مهربون، همه مهربون و یه جا اگه به مشکل برمیخوردی سریع یه نفر پیدا میشد که بیاد کمکت. ولی اینجا اینجوری نیست واقعا، خود باید گیریم تو عذاب بکشی بیرون. آره آره تورنتو یه ذره سره. منم دادم تورنتو، حالا سردی از لحاظ هوا منظورم نیست، از لحاظ حتی رفتارش. دقیقاً رفتارش. حتی مثلا توی داونتاون تورنتو هم رفته بودم یه شب، می‌خواستم با دوستان برم بیرون، اصلا ببین انقدر عجیب غریب شده بود، شلوغ شده بود، بعد اصلا ترسناک شده بود یه حدی. خیلی ترسناکه، بعدش پر هم ماشین، هوملسه. آره پر هوملس. بعد ما ماشین وایساده بودم تو، یعنی تو ماشین نشسته بودیم، بعدش یه صدای چیز اومد، صدای مثلا ترمز ماشین اینجوری ترمز میکنه، یه صدای اینطوری اومد. بعد یه راننده در من گفتش که حواستون باشه تو این خیابون تیراندازی زیاد میشه. آره اینجا خیلی زیاد. من دقیقا هفته اولی که اومدم تورنتو تیراندازی شد اینجا. گفتم وای من از ایران اومدم اینجا در امنیت و در امن و امان باشم، نشستم اینجا.
دقیقاً. صدای گلوله میشنوم. آره مثلا ونکوور همچین چیزی نمیبینی، میدونی مثلا خوبیه ونکوور اینه که انقدر حالا کوچیک‌تره، یه جورایی مثلا خیلی باحاله، مثلا مدرسه میمونه. مدرن تر هم هست خیلی. آره هم اصلا تورنتو مدرن تره، تورنتو مدرن تره تورنتو داونتاونش. مدرن تره؟ آره تورنتو مدرن تره، اینجا کوچیک‌تره ولی مثلا مدرسه میمونه. یه آدمیه که میبینی توی شهر مثلا 4-5 بار دیگه همینجوری میبینیش. انقدر کوچیکه؟ آره مثلا آدما رو واقعا. میشناسی بعد از یه مدت، مثلا میگه مثلا من تو رو اونجا دیدم، یا خیلی راحته تو این شهر مثلا بخوای معروف بشی، میدونی. آره خیلی راحت تر، مثلا همین چه 100% جالب. ونکوور بیا، ونکوور رو حتما میام. اکسپریانس بکن. قرار بود اصلا ونکوور باشم. قرار اه بود برم اونجا، بعد دیگه من تورنتو رو بیشتر دوست داشتم. الان با خانواده‌ت اونجایی یا بله تنهایی؟ بله بله. با خانواده. اوکی خیلی عالیه، دست در نکنه. چیزی داری که بخوای اضافه بکنی توی این ویدیو؟ مطمئنم که خیلی از بچه‌هایی که مثل منن الان دارن این ویدیو رو میبینن. فقط تنها حرفی که میتونم بزنم به عنوان یه دختر 20 ساله، حتی اگه بخواد این ویدیو، این حرف من روی یک نفرم تأثیر گذاشته باشه، دوست دارم حتما این تأثیره رو ببینن. لطفاً هیت آدمای نزدیکتون و آدمایی که تو اینستاگرام میبینید اصلا براتون مهم نباشه و فقط شروع کنید، چون اینو خیلی به من میگن لنا مسخرمون میکنم، من نمیدونم خجالتیم فلان. من خودم به شخص کسی بودم که اصلا صدام در نمیومد، انقدر خجالتی بودم که سلام به زور میکردم. آواز خیلی منو تغییر داد و اون من خجالتی رو کشید بیرون، از اون پوسته اومدم بیرون و یه شخصیت واقعی شکل گرفت. سعی کنید که واقعا اون اسکیلتون رو هی بیشتر کنید، هی مهارتاتون رو روش کار کنید واقعا، به خاطر اینکه همینه که به شما اعتماد به نفس میده و فردا یه حرفی برای گفتن دارید که بخواید خودتون رو نسبت به بقیه متمایز کنید. لطفاً وای نستید و حتما یه مهارتی رو پیش بگیرید، چون خیلی بده که شما از صبح تا شب واقعا فقط به یه چیزای رندوم و زندگی روزمره، یه روتین خیلی مسخره داشته باشید. خب این خیلی قشنگ تره به نظر من و اصلا من براتون مهم نباشه دیگران دارن راجع بهتون چی فکر میکنن. دوستای سمیتون رو بریزید دور. من از این مسئله خیلی واقعا رنج بردم، خیلی همین الانش هم اینطوری هم که دیگه برام مهم نیست که چه کسی داره چه کامنتی راجع من میده. خودم میدونم که خودم چطورم و فقط راهمو ادامه میدم و فقط اشتباهاتمو میپذیرم. اصلا براتون مهم نباشه و فقط ادامه بدید. واقعا keep going. همین. دقیقاً همینطوره، من خودم هم همینطورم. با اینکه مثلا من حالا تو هم تقریبا همون منو همون قدری میشناسی که من اومدم توی اینستاگرام و یوتیوب، یعنی تو هم از اول شروع این جرنی من با من آشنایی. دقیقاً. من هیچ وقت نه چیزی به کسی فروختم، نه به کسی مثلا پکیجی تو گفتم بگیرن، نه مثلا کسی گفتم به من پول بده واسه نمیدونم مشاوره. من با همه صحبت میکنم، همه چی مجانی، کلی تازه گیو اوی میذارم. این گیو اوی هم که میذارم بیشترش واسه اینه که بتونم حداقل به 1-2 نفر کمک بکنم در خیلی ماه، خوبه. که مثلا بتونه تأثیری توی زندگیشون بذاره اون حالا جایزه‌ای که میبرن. دمت ولی گرم. با این حالم بعضیا میگن آقا مثلا اون موقعی که پکیجتو شروع کنی این میشه، یا مثلا مثلا به حرف این گوش نکنید مثلا. ولی هیچ وقت به این چیز نمیکنم، به این ضربه از این نمیخورم. امروز یه پستی گذاشتم روی اینستاگرام، حالا این پوستر رو بیار اینجا آقای ادیتور. این پوستر نوشته و ایمیل یه پسری از ایران که نمیدونم دیدی یا نه، واسم ایمیل زد. اول بهم مسیج داده بود که دوست دارم با حرف بزنم، بعد بهش گفتم که بعد یه سرتیفیکت، یه دونه نامه خیلی بزرگ واسم فرستاد. بعد گفتم که اتچمنت فرستاد. بعدش اتچمنت رو باز کردم دیدم سربرگ یه شرکت داره و مثلا هم انگلیسی هم فارسی به 2 زبون نوشته. بعدش این پسر نوشته بود که آره من با دیدن ویدیو تو خیلی دوست داشتم که مثلا کاری رو راه بندازم، ولی با دیدن ویدیو تو اون جرقه اول افتاد توی وجودم، رفتم یه شرکتی رو درست کردم، با 2-3 نفر شریک شدم، نمیدونم پروداکت درست کردم، شروع کردم به فروختن، چند تا کارمند گرفتم، الان یه کارآفرین شدم و میخواستم بهت بگم که ویدیوهای تو یه کارآفرین جوونی رو تو ایران به وجود آورد. من کسی هم که دوست داشتم بیام اینو با تو شیر بکنم و تو ببینی که این کاری که چه کردی حس خوبیه واقعا. ببین انقدر حسش خوب بود، میگم پستش کردم روی اینستاگرام. وای من ندیدم، ولی واقعا حس خیلی خوبیه اینکه آره فقط
اصلا یک نفر بگو، یک نفر روش تاثیر داشته باشه، به نظر من واقعا کافیه. دقیقاً. یه سوال، این پر بیننده ترین آهنگ چقدر ویو خورده؟ داخل اسپاتیفای و اینا توی هر پلتفرمی، مثلا اوورال. بیشترینشون که خب شنیده شد، که خب وایرال شد، بیشتر ردواین بود و از آهنگای تکیم ترامادول بود که خیلی خب اونم خیلی اون زمان خیلی ترکید و موزیکی که 1 میلیونی شد داخل ساوند کلاود توبورگ بود که فیت بود با مهیاد و فکر میکنم این حال مصنوعی هم همون موقعی که اومد اونم خیلی ترکید، منتها دقیقاً خوردیم به دوران مهسا امینی، همون روز شانس ما پخش شد ولی خب اون موقع هم خیلی وایرال شد. درسته. ولی پربیننده ترینش رو فکر میکنم توبورگ بود. توبورگ بودش. داخل پلتفرم. روی اینستاگرام چطور؟ ردواین 100%. ردواین من مثلا یهو دیدم 200,000 تا ویو خوره، بعد یهو رفتم مثلا یک حرکتی زدم برگشتم یه 2 میلیون ویو خورد. دقیقاً همینطوری بود. میگم خیلی مردم یهو اصلا عوضش کردن. چند میلیون توی چند روز خورد؟ پستش آره فکر کنم 2 میلیون در 2-3 روز. 2 میلیون تو 2-3 روز خورد. فکر میکنم، قشنگ یادم نمیاد، ولی خیلی زود میرفت بالا. آره خیلی دوستش داشت. آره من با آهنگ حال کردم. اتفاقا پیروزی که دوستان که اونم خواننده است، یه دختر 19 ساله است، خیلی تالنتده. خیلی تالنتده. اسمش آره چیه؟ اسمش آریناه. خب نمیشناسم. آره بعدش نشستش تو ماشین من، میخواستیم بریم عکس برداری با چند تا از دوستام، بعدش آهنگ تو رو یو گذاشت. عزیزم. آره آهنگ تو رو گذاشتش، بعدش گفتم که اتفاقا باش پادکست دارم چند روز دیگه. عزیزم. آره حال کرد. اونم خیلی تالنتده، فکر کنم یکی از موزیسینای خیلی معروف بعدم بشه 100%. آره امیدوارم واقعا امیدوارم هر کسی داره تو این، اصلا تو هر چیز دارید فعالیت میکنه، هر کسی داره فعالیت میکنه، به نظر من حقشه که به اون لولی که در حد تلاشش هست واقعا برسه. این خیلی خیلی دردناکه که میبینم خیلی بچه‌ها خیلی تلاش میکنن ولی هنوز نرسیده، هنوز یا مارکت نرسیده به اون. آره یا یه وقتایی اصلا انقدر طرف خوبه که واقعا آندرریتد محسوب میشه. خیلی توجه نمیکنن اصلا، در صورتی که اون واقعا تالنتد، اون واقعا لجنده. من همینو منظورم بود دیگه. یه اصولی داره که تو بتونی بیای توی این سیستم بالا. میدونی فقط داشتن صدای خوب نیست، فقط اصلا نوشتن خوب نیست، فقط کانکشن داشتن نیست. باید یه سری اصول رو رعایت بکنی که بتونی در کنار هم. دقیقاً من خودم مثلا چندین سال داشتم کانتنت میساختم، درسته؟ به صورت انگلیسی روی پلتفرم متفاوت، خیلی وقت بود، درسته؟ ولی هیچ وقت این مدلی که الان رشد کردم توی این مدل رشد نکرده بودم. چرا؟ به خاطر اینکه یه سری اصولا رو رعایت میکردم، یه سری چیزای دیگر هم رعایت نمیکردم که الان اون تو ذهنم جا افتاده. میدونم که دقیقاً دارم چی کار میکنم، واسه همینم هستش که داریم سریع رشد میکنیم. دقیقاً یه سری ریکوایرمنت میخواد واقعا. فقط به نظر من در کنار اینا یه چیز حالت یه وقتایی اصلا نیازی نیست شما 100 باشی، اون اوریجه که باشی فقط تیک بخوره، ولی در کنارش همه رو داشته باشی، این باعث میشه که این بالانس بشه و بالاخره برسی به اون تارگته. به نظر من این خیلی مهمتره تا بخوای پرفکت باشی. حتما اینو 100 کنم تا اون یکی هم برم 100 کنم، چون هیچ وقت هیچ چیزی قرار نیست پرفکت باشه، هیچ وقت. دقیقاً مردم هم زیاد دوست ندارن وقتی همه چی میری 100 میکنی، مردم هم زیاد دوست ندارن. آره واقعا به نظر من یه چیزی که من خیلی فهمیدم توی این قضیه اینه که مردم باید بخوان ببیننت. دقیقاً چون مردم انتخاب میکنن، اصلا پلتفرم مال مردمه. دقیقاً مردم باید بخوان ببیننت. اگه باید حال بکنن میبیننت، اگه تو باید حال نکنن، حتی با حال ترین آدم و خفن ترین آدم و با استعداد ترین آدم باشی، باید حال نکنن نگات کنن، ویو نمیخوری دیگه. دقیقاً همینطوره. من الان مثلا حالا نمیگم بچه‌ها مردم با من حال میکنن اینا، ولی روی مثلا یوتیوب هم الان توی چند روز گذشته، مثلا دیروز یه ویدیو گذاشتم تقریبا 10K خورد در یک روز و مثلا نصف. خب واقعا اصلا این باور نکردنیه واسه اکانتی که توی این سایزه ساخته شده. دقیقاً من نگاه میکنم مثلا کسایی هستن 50,000 نفر 100,000 نفر سابسکرایبر دارن، بعد ویدیوهاشون ویو میخوره 5K 7K
دفعه 3K میدونی نگاه میکنم بعضی موقع میرم نگاه میکنم یا مثلا رشد چنلشون رو یه اپلیکیشن هست به نام توب بادی واسه مهم. کسایی که دنبال کار یوتیوبن 100% توب بادی رو دانلود کنید و توی توب بادی بهتون نشون میده که هر کسی چجوری داره چنلش رشد میکنه، هر کسی چقدر ویو خورده تو 30 روز گذشته. از اونجا میتونی ببینی مثلا خودت مقایسه کنی با چنل‌های دیگه که توی اون سبک کار تو هستن. از اونجا میتونی یاد بگیری بگی خب من الان دارم کارمو درست انجام میدم. خب وقتی خیلی خوبه میرم اینطور. آره وقتی میرم مقایسه میکنم اینا مثلا رشد چنل من الان با یه اکانتی که 100,000 نفر سابسکرایبر داره جلوتره حتی. چقدر خوب. آره اینگیجمنتش بالاست دیگه. دقیقاً مثلا من توی 90 روز گذشته 11 میلیون ایمپرشن خورده اکانت یوتیوبم. خیلی خوبه. آره حتی از اینستاگرام هم بالاتره. یعنی اینستاگرام خیلی درسته خوبه. مثلا 80 خورده هزار نفر آدم توش هستش الان، یوتیوب با تقریبا 9000 نفر از اون بیشتر ایمپرشن خورده. خیلی آره. خوبه واقعا. آره دمت گرم. بازم مرسی که اومدی روی این ویدیو با من. خیلی دوست داشتم باهات حرف بزنم. با هم دیگه دوباره بعد ویدیو خیلی بسازیم خوشحال شدم. حتما و اینکه اون آهنگرم بنویس دیگه. من اومدم که آهنگ با هم حتما. بخوره. میخوای دیست کنم پوریا؟ یه دیس دیست میکنم، دیس بک به من دیس خوب میکنم. یه دیس بده من یه دیس بک با کمک بچه‌ها. من دوستای خواننده زیاد دارم با همه میرم بیا باشه دیس بک می‌نویسم. خودت خواستی. بچه‌ها این ویدیو اگه 1000 تا کامنت بخوره لنا یه آهنگ دیس برای من مینویسه و بعد از اون میریم ببینیم که من میخوام چیکار بکنم دیس بکش. من میزنم. من نمیزنم. خدا رحم کنه دیسه وایرال نشه. خوبه. وای دیس 1 ساعته وایرال شده از لنا. بیشتر این آقایی که تو ایران الان معروف شده اسمش چیه؟ آقای احمدی هستش بدنسازه بیچاره کل وای همون که ماشین قرمز داره خیلی باد کنکیه. آره وای اون خیلی خوبه. ولی تقاصش بعد داشت. اتفاقا امروز یا که میدم یه اکانت درست کرده و حالا داره استفاده میکنه از این که پول در بیاره از خیلی قضیه. خوبه. خیلی اینطوری میشن آره واقعا از همین کانتنت های تو خیابون. خلاص آقای احمدی مون نکن. بچه‌ها من قبل از اینکه لنا تو یه رو بیا آهنگ بنویسه منو تبدیل به آقای احمدی کنه این پادکست دیگه جمعش می‌کنه. لنا بازم مرسی که اومدی. بچه‌ها مرسی خیلی که تا اینجا خوشحال ویدیو شدم. دیدین. اگه تا اینجا ویدیو دیدین و حال کردین لایک و شیر و سابسکرایب یادتون نره. اگر هم که حال نکردین بازم دمتون گرم که تا اینجا بودیم. هدف ما این بود که چند تا چیز بگیم که بتونیم از هم دیگه چیزی یاد بگیریم و به هم دیگه کمک کنیم رشد بکنیم. امیدوارم که به این هدفمون تو این ویدیو رسیده باشیم. مرسی فعلا بای. مرسی فعلا.